سلام علیکم بزرگوار، بفرمایید. یا علی مدد. سلام علیکم. سلام علیکم. عزت زیاد، خدا عافیت به حضرت علی را. همچنین ضمن عرض ارادت و احترام خدمت حضرت آیت الله العظما شیخ حسن اللهیاری دستبوسم ارادتمندم. عرضم به حضور شما حاج آقا این که از قربت سیدنا و مولانا و مقتدانا امام زمان سلام الله علیه میفرمودین، بی اختیار این مطلب اومد تو ذهنم حاج آقا. این شبکه اهل بیت علیهم السلام اجمعین هم حاج آقا عین معصومینمون بلا تشبیه خیلی غریبه، خیلی غریبه. اونقدر که باورم کنید حقیق یقین دارم حاج آقا، خداوند شاهده، خیلی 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 از شیعیان هستن که حقیر و امثالهم انگوش کوچیکشون هم به حساب نمیام. حقیر اینا رو دیدم در ایران که دلشون میخواد دوست دارن بیان روی خط مطالبشون رو بگن، عرض ارادت کنن، همیاری کنن، اما از ترس این ملاعین و حرامزاده هایی که رو ایجاد میکنن و هیچی نیستن، پوشالی ان، حقیر از مردم میخوام که نترسن از این حرفا. ما چجوری ترکت و الله میاییم؟ اگرم گرفتن کشتن، هر چیزی سرانجامی داره، یه روزی هم عمر ما تموم میشه دیگه. بیاید روی خچی ایان. ازم به حضور حاج آقا شما حاج آقا با اجازهتون یه دو تا مطلب کوچیک مختصر راجع به خودم عرض کنم که عذرخواهی میکنم اگر وقتی حقیق میام روی خط مثلا چند تا برنامه قبل آیاتی رو که سالها حفظم هر جا گیر میکنم میخونم، خداوند شاهد کرامات از این آیات دیدم، به خاطر اینکه برکت کنه از رو میخونم، جذبه اون تمرین رو وقت نمیکنم. یا مثل دیشب ابتدایی ترین مراحل احکام حلال و حرام و جایز و مباح و مستحب و اینا رو اشتباه لپی میشه. شما با اشاره تصحیح فرمودید، سپاسگزارم ازتون. این چرا پیش میاد؟ برای اینکه حقیر آقا لله از روی وظیفه وقتی روی خط میام خدمت شما عالم بزرگوار راوی حدیث هم ارادت دارم. جایی که پای ارادت شما رو به حضرت استادی خودم قبول دارم، خب معلوم جاهل پیش عالم پیش استاد خودش حل میکنه دیگه. اگر نه از شما ستن، شما علامه بزرگوار و دو تا عالم که تو ایرانن، خداوند شاهد آقا در حضور جمعی خلوت خیلی نرمال عادی قوی ظاهر میشم. هذا من فضل ربی. 2 هفته پیش با اون خواهر بزرگوارم عرض کردم این تاریخ دادگاه ما رو بده، حاج آقا دعامون کنن. راجع به اینم مطلب دارم، ان شاءالله بتونم شبای دیگه تو همین مبحث مراجع اینو عرض کنم که وقت نگیرم، اونم بماند. راجع به بحث امشب حاج آقا میخوام عرض کنم که با یه مقدمه کوتاه برکت بدم که قاهر العدو و یا والی الولی یا مظهر العجایب و یا مرتضی علی ابن ابی طالب سلام الله علیه، حیدر صفدر سلام الله علیه. حاج آقا وقتی با اینکه جمعیت لشکر حق 1/3 خیلی کمتر از سپاه کفر بود، چه میکرد؟ مرامش بر این بود که میزد به قلب سپاه کفر رو، از اون وسط تار و مار میکرد، پشته ها از کشته ها درست میکرد و تار و مارشون میکرد. فرماندهی لشکر کفر کجا بود؟ چند کیلومتر عقب‌تر از سربازای خودش مدام هم این اطلاعاتی ها، این جاسوسای پیغام می آوردن که یا امیر فاضلین عقب نشینی کن، اومدن رسیدن تا بره تو کاخش و قصرش رو در ببنده روش. حضرت اسرائیل علیه السلام که عجله نداریم طالب زیارتشیم، او بزرگوار که با این ملاعین کاری نداره، اما 60 متر زیر بتون زیر زمین باشن، تو کره مریخ باشن، یه روزی اون طبق آیات قرآن این ملک موت میرسه و اینا رو به جایگاه اصلیشون وصل میکنه بر منکرش لعنت. و حاج آقا میخوام بگم عالم راوی حدیث رحمت الله علیهم اجمعین، شما آیت الله حکیم، این بزرگواران هم خداوند برامون حفظ کنه، خیلی مقامشون حاج آقا زمین تا آسمان ها فرق میکنه با این بدعت مراجع و اینا. چرا فرق میکنه؟ عالم راوی حدیث وصل به علوم بیکران بیپایان ناب و زلال اهل بیت سلام الله علیهم اجمعین. اولا که 6 سال نه 6000 سال هر روز بیاد سخنرانی کنه، خطبه کنه، بره بالا منبر، کم نمیاره که چون تمامی نداره، لا یتناهیه. ثانیاً که حظ عظیم و وافر میبره از این که این علوم پاک و لله خالصا مخلصا در اختیار اهلش و نااهلش و همگان قرار میده. زکات علمشو میده. امام زمان علیه السلام هم برکت و توفیقات میده به اون صاحب علم. برعکس اینا این مراجع قایم میشن تو سوراخ‌هاشون و تو خونه‌هاشون و جواب نمیدن و کسی اینا رو نمیتونه ببینه و حتی این مقلدینشون، شما تا حالا تونستید تلفنی با مرجعتون حرف بزنید؟ حضور و دیدار، هیچی دیدار، انشالله که جهنمی نباشید، تو جهنم زیارتشون نکنید، بگن رو جهر رفتی شما رو ببخشن. تلفنی تا حالا تونستید با مراجعتون صحبت کنید؟ مراجع شما بیننده این برنامه هستند، به خاطر اینکه دوزار گیرشون بیاد. اما همینجا عرض کنم که گیر شماها چیزی نمیاد، چون قرآن و روایات برای شماها جز خسران و ضرر چیزی نداره. اما
میشنوید صدا رو، از این قوری کتری حقیر بخاری قلقلی چیزی بلند شد، ولی ما ندیدیم شماها بیاید از دوم شعبان این برنامه راجع به مرجعیته که این همه تو بوق و کرنا کردید سالها. چی شد؟ یه جواب بدید. کجایید؟ یا علی مدد یا علی مدد، یا علی مدد. سرور من زنده باشی، سلامت باشی، خدا خیرتون بده. سلام علیکم، بفرما جان. سلام علیکم جناب علامه الله. خدا عافیت بده شما رو، بفرما جان. سلامت باشید. در حال من یه سوال داشتم راجع به تیتر کتاب من لا یضر فقیه، چون این مسئله پیش اومد. من این سوال از شما داشتم که آیا اینطور نیست که فقیه به معنای اینه که کسی که همه چیز رو میدونه و همه چیز رو میفهمه و این به غیر از حضرت صاحب العلم کسی دیگری نمیتونه؟ نه اینطوری نیست. معنای فقیه کسی که خوب میفهمه، نه این که همه چیز رو میفهمه. چون من فکر کردم شاید چه بسا که تیتر این کتاب اشاره به این مطلب داره که در وقتی که امام زمان علیه السلام کسی حضور او رو درک نکرده بتونه به این کتاب اشاره. نه اینطوری نیست برادر. نه خیلی ممنون. زنده باشه. خدا حافظ. سلام علیکم، بفرمایید آقا، صحبت کن. سلام علیکم، بفرما جان. بفرما، فرصت آخر. سلام علیکم، شما بفرما. الو، بفرمایید. سلام علیکم استاد، خسته نباشید. زنده باشی، ممنون. عید فطر بهتون تبریک میگم. ممنون. سالم و سرحال باشید. زنده باشی. حاج آقا، ما از دوستان شما هستیم، همیشه تو فضای مجازی پست‌های شما رو لایک میکنیم، تقریبا از دوستان شما همیشه مطالبتون رو دنبال میکنیم. ممنون شما. من صفحه فیسبوک شما رو، همه تلگرام شما رو، اینا رو دنبال میکنم. یه صفحه هم جدیدن بکنم شما زدید اسم AVTV5 فکر میکنم تو تلگرام. اون نیست، اون قلابیه اون چیزا من ندارم. خداحافظ شما. سلام علیکم، بفرما. سلام علیکم. عزت، شکر خدا، سلامت باشی، ممنون شما. عرض شود حضورتون طیب الله انفاسکم. خیلی استفاده بردیم حاج آقا. سلامت باشی، عزت، خدا عافیت بده. بله، عرض شود حضور مبارک و بینندگان عزیز و محترم شبکه اهل بیت علیهم السلام. در مورد مرجعیت، حاج آقا، دین اسلام و قرآن بیان آزادی و آزادگی است که پیامبران گذشته هم رسالتشون این چنین بود. این مراجع فعلی و تا حدودی قبلی ها از بعد از مشروطیت میتونیم بگیم، اینها به قصدشون به بند کشیدن مسلمین شیعیانه. بالاخص که خب این اواخر هم درآمدهای نفتی و گازی و ملی که تعلق به تمام ملت ایران داره مستقیما وارد جیب اینها میشه از طریق شبکه‌های اختاپوسی و مافیاهای نظامی و مالی چور و چپاول میکنن و در جزئی ترین خصوصیات زندگی افراد دخالت میکنن. توجه بفرمایید ببینید آقا، اینها متولد که میشه یک شخصی، این آخوند میارن بالا سرش اذان و اقامه بگه. بنده منکر این نیستم، خدای نکرده. میخوان به اصطلاح سنتش بکنن، به اصطلاح ختنه، آخوند باز حضور بده. میخواد ازدواج بکنه، آخوند حضور بده. چیکار؟ الان راه حلش چیه؟ آخوندا رو واسه چیکار کنیم به نظر شما؟ آخوندا رو؟ آره. آقا بفرستیمشون برن جاده به جاده آسفالت بزنن. نه بیچاره. برن خدمات، البته خب دستشون که از دست خانوم ها ظریفه، سخت میگرفتیشون. اینها برن خدمات اجتماعی بکنن. اینها یه عمر فقط دمسکال زبون و حرکت دادن. یه مقدار کار بدنی بکنن. خب آخه چی فایده داره این همه فقه و اصول که اینها گفتن و این همه فلسفه گفتن؟ به کجا رسیدی؟ آقای سیستانی به مرجعیت رسید دیگه. از این بالاتر شما چیزی میخواین؟ نه خیر آقا، نه. اینها
بله به مرجعیت شیطانی میرسن. بعد اون آقای دیگر تجارت مثلا ایران را خودکفا کرده از شکر، از این بالاتر دستاورد عظیمی شما سراغ داریم؟ نه خیر خب همینه دیگه، همینه. آخه میگفتش که خمینی گفته بودش که ما هرچی داریم از محرم و سفر داریم. خب راست میگه دیگه، اینا هرچی دارن از همین حرفای محرم و سفر که حق و باطل و قاطی میکنن و با اشک مردم رو در میارن و که پول بگیرن از این مردم و تازه بعدم تو سرشون هم میزنن. برادر بزرگوار یک کلام را شما انصاف بده. ببین اون چیزهایی که مشروعه، مثلا روحانی بیاد مردم را ارشاد بکنه، کلام حق بگوید، این که خیلی مطلوبه. شما هم حتما منکر آن نیستید. روحانی که کلام حق بگوید. من منکر نیستم. من میگم روحانی که وارد دولت بشه هم دین رو خراب میکنه و هم دولت رو خراب میکنه. من صحبتم سر اینه. روحانی اصلا در متن جامعه است، باید با مردم باشه. نمک زندگی مردمه که فاسد نمیشه. وقتی که وارد دولت و حکومت شد اولین کاری رو که میکنه هم به دین ضربه میزنه و هم به دولت. 100% روحانی. و بهترین وجهش همونی هستش که جناب عالی فرمودید، این هستش آقا که یک روحانی فقط باید محدث باشه، حدیث رو نقل بکنه و تشخیص حدیث درست رو بده. این ارزش داره. آفرین، خدا خیرتون. یا علی مدد سید بزرگوار. شما دیشب که فرمودید زکریا ابن آدم این در شیخان دفنه. آقا در شیخان قم. بله درست. علی ابن بابایی هم اونجا که مثلا ایشون و خیلی هم مجربه. بله درست. خدا رحمتش. ایشون میدونید دو تا مقبره که بیشتر نیست، یکی مقبره میرزای قمیه، یکم این مقبره اینورتره که ایشون دفنه و یکی از اگر اشتباه نکنم همون اسحاق ابن، بله اگر اشتباه نکنم ایشون هم در اون مقبره دفنه و خیلی مجربه و این هست. آقا توجه بفرمایید. ببینید من نمیدونم وقت دارم ندارم، ولی خب دیگه نمیخوام بیشتر از این. فقط این آخرین وصیتی که امام زمان علیه السلام کردن به این سموری یا سمری، حالا تلفظش رو دقیقا که آخرین نایبشون بوده، میگن تبعیت بکنین، دینتون رو از کسی بگیرید که حافظ دین باشه، هوای نفس نداشته باشه، مراقبت شجاع باشه، مراقبت یا علی مدد سیدنا. یا علی مدد، ممنون شما، متشکر، خدا خیرتون بده. یا علی مدد، خدا حافظ، سلامت باشید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. عزت زیاد، عافیت باشین. بفرما بزرگوار. تقبل الله، جزاک الله خیرا. حافظ آقا اجازه بدید از دیشب که اون مسئله شیعه و شیرین رو به من فرمودید تا حالا سرورم مستمره بود. اجازه بدید منم از خدا برای شما سرور طلب کنم، اما یه جایی گیرش بذارم به حد اون وقتی که خاتم المرسلین صلی الله علیه و آله و سلم در مدینه وقتی حضرت بعد از هجرت رسیدن و امیرالمومنین سلام الله علیه هنوز تشریف نیاورده بودن، حضرت وقتی که قد و قامت امیرالمومنین رو از دور دیدن لبخند رو لبان مبارکشون نشد. به اون سروری که به دل خاتم الانبیا نشد خداوند سرور شما رو مستمره کند، با مخصوصا با ذکر و شنیدن فرج آل ظهور فرج آل محمد انشاءالله انشاءالله خدا این امتیاز رو به شما بده که اول نوید ظهور فرج رو از این بلندگو اعلام کنید انشاءالله. محضرتون ارز کنم از آقا عارف واصل شدم، یعنی که این تکراری برنامه ها رو که اخیراً دیدم از آقای موسویان دیگه این قدر روش کردم از آقا قلمبه سلمبه میگم که دیگه لفظ میگویم و معناز به خدا میدهدم. بیشتر فرمایید من متوجه نشدم چی گفتید. من آقای بزرگوار معذرتون عرض کنم که دیگه چیز شدیم دیگه عارف شدیم دیگه، از این حرفای آقای موسویان یاد گرفتیم حرفها را و دیگه داریم قلمبه سلمبه گفتن از آقای میگیریم. خدا خیلی نوبت انشاءالله. حالا باید فکر کنم ببینم مطلب دیشب چی گفتم به مطلبی که برنامه دیگه برام تکرار کنم، اما حالا که مسرور شدید و لبخند و لبال مبارک نشست اگر میشه و انشاءالله ما هم به تادی انصاف خارج نشده باشیم، اگر میشه براتون امکان است پیرامون آیه مبارکه 55 سوره نور اگه میشه یه شرح مختصری برامون بدین، خدا خیرتون بده. به حق حضرت زینب کبری سلام
سلام خداوند شما مؤیدتون کنه. یا علی مدد، خدا نگهدار. یا علی مدد، یا علی مدد. ممنون بود محبت شما. سلام علیکم، بفرمایید. الو بفرما بزرگوار. وصل به شبکه، بفرمایید، صدا شما پخش میشه. با عرض سلام خدمت آقا امام زمان علیه السلام و خداوند به حق آقا امیرالمومنین علیه السلام زور آقا امام زمان علیه السلام را هر چیز در برسانه و خداوند لعنت خدا بر عمر و ابوبکر و عثمان و عایشه و معاویه و خمینی و خامنه‌ای و شیرازی و سیستانی و تمام صوفیان و دجالیان و خداوند لعنت کنه دشمنان آقا امام زمان علیه السلام و خداوند خامنه‌ای ملعونه شل و شد و کار و کور بسازش و خداوند خار و ذلیلش در این دنیا و در دنیا بسازش. خدا خیرتون. و سلام دیگر خدمت حاج آقا حسن اللهیاری و تمام کارمندان شبکه مقدس اهل بیت علیه السلام و تمام شما کارمندان خداوند موفق در دنیا و آخرت کامیاب و موفق دنیا بسازه و خداوند خیرتان بده و خداوند تمام حاجاتتان رو برآورده بسازه. ما تمام کسایی که در این شبکه عضو هستند و در کانال تلگرام هم عضو هستند میخواهیم که این شبکه کمک کنند و مسئولیت پذیر باشند که هر ماه هر چیز در توانشان است. کسایی که در اروپا هستند ماهی $100 یا 50 یورو هر چقدر که در توانش است کمک کنند که مسئولیت پذیر باشند و از تجار توقع نداشته باشه. همین تجار یک دینار به کف دست آدم نمیمانه، هیچ کمک نمیکنه و کسایی که در این شبکه هم کمک میکنن این کسایی که هستن بنده خدا نادار هستن و اون شبکه کمک میکنن. ما میخوایم که این شبکه کمک کنن و در آخر از شما آقا یک التماس دعا دارم. میخوایم که برای زمین خواهر ما که این اروپا آمده همشیره ما که زن و بچهش خیلی منشی برش داده از خیلی یک دعا که کامیاب و خیلی کامیاب شود دیگر کدام امر باشه. ما سلامت باشه سرور عزیز، یا علی مدد. متشکر، حتما دعا میکنم. خدا حافظ شما. پروردگار به حق امیرالمؤمنین علیه السلام فرج آقای ما، سید ما، مولای ما امام زمان علیه السلام را برسان، به غربت ایشان پایان ببخش. پروردگار آن امام غریب که حقا غریب الغربا هست، پروردگارا تو به ایشان یاری بفرما، ایشان را نصرت عطا بفرما، نور ایشان را بر اهل عالم ظاهر بفرما، دوستان ایشان را تایید بفرما، دشمنان ایشان را لعنت بفرما. تمام قوت زمین و آسمان، ملائکه غیب، جیوش زمین و آسمان، جیوش غیبت، لشکرهای غیبیت را تحت فرمان ایشان، تحت نگین ایشان درآور. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سلام ما گناهکاران را بر آن امام پاک، آن امام شریف، آن امام معصوم صلواتک علیه برسان. پروردگارا این برادر ما که التماس دعا نمودن، بقیه دوستان التماس دعا نمودن، هوای ایشان را برآورده به خیر بفرما، بالاخص خواهر ایشان را، مشکل ایشان را حل بفرما. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سلام علیکم، بفرما بزرگوار. سلام علیکم. عزت زیاد برادر من، بفرمایید. تشکر از شرکت اهل بیت علیه السلام. خدا شما خیلی روشنگری فرمودید درباره خواهش میکنم تقلید و فتوا و مراجع. بله. ما هم یک چیزایی به قدر توان خود استفاده بردیم و پیش شما کسی خدر روشنگری نکرده و ما چیزا رو نمیدانیم. ما فهمیدیم که مراجع بعض بدونا چه خدر از کلمه فتوا سوی استفاده کردن به خاطر دنیا اولاد خود. بله. دیگه تمام فقط عرض ارادت برای شما بود دیگه و محبت دارید. خدا خیرتون بده. دو نوکرتم. ممنون. حتما دعا میکنم انشالله. من یک دو خط میگیرم بعد برای شما دعا میکنم. سلام علیکم، بفرما جانم، مختصر بفرمایید. سلام علیکم. علیک السلام برادر من. خسته نباشید. خدا قوت. استفاده کردیم از مطالبتون، خیلی متین و محکم و بسیار عالی. من دو تا سوال داشتم از خدمتتون. عرض کنم که اون چیزی که ما از حوزه های علمیه انتظار داریم و انتظار داشتیم و برای ما گفته شده این هستش که در رابطه با مثلا مسائلی که برای مسلمین پیش میاد میگردن از داخل احادیث احکام رو استخراج میکنن، استنباط میکنن. معمولا از قول خودشون چیزی نمیگن، بالا پایین میکنن. این حدیث درسته، اون حدیث محکمتره، اون حدیث سفتره یا شلتره. بالاخره حدیث محکمتر و مطلب دقیقتر رو پیدا میکنن و برای ما میگن و معمولا
از قول خودشون چیزی نمیگن. اون چرا که البته ما انتظار داشتیم و داریم و شنیدیم که در حوزه این شکلی عمل میشده، الان در حوزه این شکلی نیست. بله برادر بزرگوار من، اصلا فتوا دادن یعنی نظر خودش. حالا اون نظر خودش مستند نظر خودش فقط حدیثه یا چیز دیگریه برادر بزرگوار من، این در بحث اجتهاد برای شما روشن می شود. آنچه که در اینجا مهمه اینه که آیا کلام این جماعت مفتی، جماعت مجتهد، کلام اینها حالا با قطع نظر از این که اینا چه اجتهاد اینا چیه، اینا از کجا به دست می آورن، آیا اهل بیت علیهم السلام همچین طبقه را به عنوان پیشوایان ما بر ما مسلط گردانیده اند؟ کلام اینها را که ما نمیدانیم، یارو میگوید که کلام من مطابق کلام اهل بیت علیهم السلام هست، میگوید بعضی وقتا همون را حاضر نیست شهادت بدهد، بعضی وقتا همون را هم حاضر نیستن شهادت بدن که کلام اینا موافق کلام اهل بیت علیهم السلام. بله، آیا همچین کسانی را اهل بیت علیهم السلام کلام اونها را برای ما حجت قرار دادن یا قرار ندادن؟ این چیزی که 100% قطعی پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده انی تارک فیکم ثقلین کتاب الله و عترتی. نگفت شما ملکه دارید ندارید ملکه اجتهاد، فرمودن تمسک بجوید به اهل بیت من، کلام اهل بیت علیهم السلام حجت بلا ریب ولو با وسائط به ما نقل بشود. اما آیه طبقه دیگر نظر اونها، رأی اونها، استنباط اونها از کلام اهل بیت و از مصادر دیگری که اونها دارند که حالا اون در بحث اجتهاد برای شما روشن میشود، آیا و ظنون اونها، گمانهای اونها که اونها ظن خود را میگه ظن ما حجت، این برای ما حجتی دارد؟ حرف در اینجا هست که نه، همچنین چیزی وجود ندارد، تقلید بر ما واجب نیست، بله آنچه که واجب هست اتباع اهل بیت علیهم السلام هست. بله حالا اگر کسی آمد برای ما ثابت شد، اگر به شرط اگر این ثابت بشود که یک کسی فقط از اهل بیت علیهم السلام میگوید، از پیش خود چیز اضافه نمیکنه، چیز کم نمی، بله کلام او، بله او چون واسطه هست، او واسطه هست، اما اجتهاد این نیست. حالا در بحث اجتهاد خواهد آمد که اجتهاد این نیست برادر عزیز من که نقل کلام اهل بیت علیهم السلام باشد. اونا از پیش خود چیزای اضافه میکنن، چیزای کم میکنن، اون ان شاءالله در جای بحث اجتهاد میآید. اما اگر یک جای شما فهمیدید به یقین رسیدید که این آقا تمام کلامش کلام اهل بیت علیهم السلام، چیز کم و زیاد نمیکنه، بله اون درسته، اما این از کجا ثابت بشه؟ بله خب یعنی الان این در حوزه‌های علمی ما مگه بحث‌های پایه‌ایشون رو بر اساس احادیث نمیذارن؟ مثلا این حدیث اینجا اصلا حدیث رو نمیخونن روایت شده و ما حالا میگردیم اون چیزی که صحیح‌تره و دقیق‌تره و منطبق بر مسئله است اون رو بیان میکنن و اینا فکر نمی‌کنم از استنباط خودشون استفاده بکنن. بله حالا این میاد در بحث اجتهاد این واضح تر میشه که جواب این بباند اونجا. خب حالا تفصیل مطلب اونجا. بله وقت در مسائل مستحدثه چیه؟ مثلا چیزی که اصلا در روایات راجع به این در بحث اجتهاد، حالا در بحث اجتهاد مسائل مستحدثه که ما باید از پیش همین اونجا مطرح میشه. بله باید یک چیزایی از پیش درست بکنیم یا نکنیم. خداحافظ. سلام علیکم بزرگوار، بفرمایید. و علیکم السلام. عزت جان سوالی داشتم. جان بفرمایید سرور. این احکامی که الان توی رساله های عملیه هست اینا به نظر شما مبنای احادیث داره؟ ببینید تا وقتی که برای شما ثابت نشود که این کلام موافق کلام اهل بیت علیهم السلام است، این حجیت ندارد. علما هم به خاطر همین نباید آراء خودشان را نقل بکنن، باید اینها کلام اهل بیت علیهم السلام را برای مردم نقل بکنن و اهل بیت علیهم السلام هم امر کرده که کلام ما را به مردم برسانید. شما فتوای خود را به آراء خود را میرسانید، این را ائمه علیهم السلام بیان نکردند. لذا وقتی که شما رساله عملیه را بلند میکنید، سیستانی آقای فلانی آقای فلانی، شما که نمیدونید که واقعا که اهل بیت علیهم السلام این را گفته یا نگفته، این آقا این آرا و انظار او هست، فکر او هست و او خودش هم میگوید که ظن من برای خود من حجت، گمان من برای خود من حجت. حالا چه مقدار این مطابق کلام اهل بیت علیهم السلام است، مطابق کلام اهل بیت علیهم السلام هست، ما و شما نمیدانیم. لذا این رساله ها اینا حجیتی ندارد و آنچه حجیت دارد بله کلام اهل بیت اطهار علیهم السلام و کلامی که شما بدانید این مطابق کلام اهل بیت علیهم السلام. چیزی را که شما نمیدانید این موافق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نیست، اگر اهل بیت علیهم السلام گفته باشند که این آقا را فتوایش عمل بکن این حجت، در اون صورت بله، ولو ما نمیدانیم این آقای مفتی کلامش موافق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نیست، چون اهل بیت علیهم السلام ما را متعبد کرده که این کلامش خودش به نفسی حجته، دیگر اون بله بین خودش و اهل بیت علیهم السلام اونجا کلامش موافق هست یا نیست دیگر اون به ما ضرری نمیرساند. اما کلام در اینجا هست که خود فتوا حجیتی ندارد
خود تقلید یک مسئله نیست که اهل بیت علیهم السلام امر کرده باشه. لذا کلام مفتی خودش هیچ به نفسه هیچ ارزشی ندارد. ارزش تمام از اینه که موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد. لذا برادر عزیز من، این رساله های عملیات یک مقدار خیلی زیادش موافق کلام اهل بیت علیهم السلام، اما من یقین ندارم که همه اینها موافق باشد. خیلی از مطالبی هست در اینجا که اینها از پیش خودشان اینها یک اصولی دارن، یک قواعدی از پیش خودشان درست کردن که طبق اون اصول، و اونها را اصول اجتهادی میگوین، که طبق اونها اینها بله فتوا میدن که اونها دیگر تشخیص دادن اون خیلی کار فنیه. اونها را را مثلا شما از کاه جدا بکنید این چنینه نه، که اون را انشاءالله در بحث اجتهاد و برای شما مطرح میکنم که اینطوری نیست که تمام کلام اینها موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد. اینا خیلی از مطالب را میگویند که در حالی که نه حدیث دارد نه روایت دارد، و اینها را از پیش یک اصولی که خود اینها درست کردن بر روی اون اصول اینها فتوا میدهند. لذا برادر بزرگوار من، این رساله ها اون مقدار مطالب آن را که شما از یک طریقی فهمیدید، حالا با رمل، با استرلاب، با مطالعه روایات موافق کلام اهل بیت علیهم السلام، او درسته. هر کس گوینده اش باشه، گوینده اش مرد باشه، زن باشه، کافر باشه، مسلمان باشه، هر کسی یک مطلبی را گفت که اهل بیت علیهم السلام اون مطلب را قبول دارد، او مطلب حق، تسلیم به او واجبه، تصدیق اون واجبه. مطلبی را که نمیدانید که موافق کلام امیرالمؤمنین علیه السلام هست، او را تصدیق نکنید، رد هم نکنید، بگذارید بله ما نمیدانیم این موافق هست یا نیست. اگر میدانیم که موافق نیست خود رد هم میکنیم. اگر ندانستیم تا زمانی که موافقتش پیدا نشده، ثابت نشده، این کلام هیچ گونه حجیتی ندارد برادر عزیز من. و شما هم حق دارید از مراجع، از علما مطالبه دلیل بکنید، چون کلام اینا حجیت. این شما شیعیان چون مطالبه دلیل نمیکنید، آقا میگه من فتوا دادم که این واجب این حرامه، میگه این کلام من برای شما حجته. شما اگر اینها بفهمند که مقلدین از اینا پیروی نمیکنند، مقلدین کلام اینها را حجت نمیدانند، مقلدین از اینا دلیل میخوان، اون زبان اینا دلیل را هم ذکر میکنن، اون وقت رساله ها عوض میشود، رساله ها اون وقت روایت ها ذکر میکنن، حدیث ها ذکر میکنن. لکن فعلا چون بین شیعیان مشهور شده که خود کلام اینها قانون اسلامه، خود کلام سیستانی، کلام گلپایگانی، کلام فلانی، کلام فلانی، این خودش قانون حجت در حق شیعیان. دیگر اونا نیازی هم نمیبینن که شما اصلا دلیلش را بدانید، شما را این حق را هم نمیدهند که شما دلیل را بفهمید که کلام اهل بیت علیهم السلام خود اونا چی گفته. بله بزرگوار، ببخشید من اطاله کردم، من از تو دادن عذر میخوام، بفرمایید. استفاده کردم. بله. فقط برای مثلا ما برای یه مرجع تقلیدی و مثلا بهش اطمینان پیدا بکنیم که کلامش مثلا همین از مراجع فعلی که کلامشون یا مراجع قبلی که کلامشون موافق اهل بیت، ایشون اگر گفته فلان چیز حرامه، مستحبه یا حرامه، اینا رو بر مبنای احادیث گفته. یعنی ما تا حالا بنامون بوده که اینا حرفاشون بر مبنای احادیث. صحبت شما روشنه که اگه بر مبنای احادیث نباشه کلام اونا فی نفسه هیچ حجیتی نداره. اینو با استدلالی که این جلسه گفتین برای ما روشنه. فقط این که حالا مثلا میگم مرجعی میدونیم که ایشون آدم با تقواییه و بر اساس کلام احادیث اومده فهم خودش، بالاخره حدیثی خود بعضی وقتا فهمیدنش که امام در کجا استفاده کرده این حدیث رو گفته، میدونه که اینجا که به اون گفتش حلاله، به خاطر اینکه مثلا یه تفسیری بوده، یه چیزی بوده، ایناشو بررسی کرده، بر مبنای این حلال حرام رو گفته. ما اگر یه مرجعی پیدا کنیم که با تقوا باشه و بدونیم که باید اصلا خودش هم بریم بپرسیم بگه من چیزی که گفتم حلاله یا حرامه بر مبنای احادیث گفتم، این دیگه کافیه دیگه واسه ما. برادر بزرگوار من، الان در بحث اجتهاد برای شما روشن میشه. وقتی بحث اجتهاد رو ما مطرح کردیم، برای شما فرق راوی حدیث و فرق مجتهد واضح و آشکار میشود. این حرف که مجتهدین روات احادیث هستند و حرفای اینا مبتنی بر حدیث، این کلام دقیق نیست. مجتهدین خیلی از حرفا را میزنن که هیچ گونه پشتوانه کاش که این چنین بود. اینا خیلی از حرفا را میزنن که پشتوانه حدیثی ندارد. مفاجعه اینجاست، درد اینجا هست. دیگر این تفصیل این مطلب بماند در آینده. شما این چنین که اگر کسی را پیدا این شما اگر مثلا حرف ما در صغرا هست، در همین صغرا که ما یک مرجع پیدا بکنیم که کلام موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد، این را در بین مجتهدین همچین کسی را پیدا کردن خیلی کار سختیه. من نمیگم ناممکنه، اما در بین مجتهدین همچین کسی را پیدا کردن دیگر این مانند اینه که بسیار کار مشکلیه. من خودم سراغ ندارم همچین کسی را که من بتوانم کلام موافق کلام اهل بیت علیهم السلام. چون اگر کسی بخواهد واقعا کلام موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد، از خود چیزی نمیگوید، حدیث را نقل میکنه. اینها اصلا منهج اینها، این راهی که اینا رفتن راه اینا اشتباه. اهل بیت علیهم السلام این راه را توصیه نکردن که شما به اظهار رأی بکن، اظهار نظر بکن. اهل بیت علیهم السلام فرمودند که شما کلام ما را به مردم برسان.
واقعا اگر کسی میخواد کلامش موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد، بله حدیث را بردارد، حدیث را نقل کند، اون حدیث را توضیح بدهد که این مسئله اینه، این حدیث دلالت بر اون دارد، دلالت بر فلان دارد، این حدیث دلالت بر این مسئله ندارد، فلان مسئله را ما حکمش را نمیدانیم چون در روایت نیامده، مطالبی را که ما حکمش را نمیدانیم اهل بیت علیهم السلام فرموده یا احتیاط بکنید یا مثلا در اونجا شما میتوانید اون مطلب برای شما مباحه، خلاصه اون چنین توضیح بدهد. اما وقتی که این آقایان این کار را نمیکنن، من از کجا بدانم که کلام موافق کلام اهل بیت علیهم السلام؟ وقتی که من در جزئیات کلام اینها میرم، بزرگان اینها را میبینم، اینها اشتباهات، همین مسئله تقلید که همه اینا میگن که تقلید را، همه ادعا داره که اهل بیت علیهم السلام تقلید را واجب گردانیده، در حالی که این چنین نیست. بعد در بحث تقلید که این مجتهد باید حیات باشد، مجتهد باید اعلم باشد، مجتهد مثلا متجزی باشد، مطلق باشد، ملکه همه اینا را از من درآوردیه، همه اینا را از عامه از عمریه یاد گرفتن. دیگر من کجا اینا را میتونم چی کنم؟ اعتماد کنم که بقیه کلام اینا بر حق باشد؟ من که سراغ ندارم بزرگواران، شاید باشه، شاید حقیقتا بین مجتهدین همچین کسانی باشد، اما اصحاب فتوا عموما این چنین نیستن. حالا من چون تک تک اینا را نمیشناسم نمیتونم اظهار نظر درباره تمام اینها بکنم، اما این را میگویم که خود من همچین اطمینانی ندارم. بله بزرگوار بفرمایید. پس کلا برای این صحبتی در آینده میکنید یه چند تا مثال، یه مثال اصلیش رو الان زدیم که بحث تقلید که آدم خودش داره متوجه میشه که اینا در فتاوایی که برای تقلید دادن پایه حدیثی نداره. اینو که خب خیلی روشن گفتیم. حالا مثلا برای موضوعات دیگه مثل موضوعات نماز یا طهارت یا اینجور چیزا بعداً مثالی هم میزنید که حتما ان شاء الله در بحث بله من براتون نمونه های ذکر میکنم، میآورم که چطور بزرگوان مجتهدین، همونایی که میگن که خودشان میگن قیاس باطله، خودشان مرتکب قیاس شدن، همونایی که مثلا خیلی از حرفای گفتند از پیش خودشان که اینا استحساناته، بله این خیلی نمونه زیاد داره، خیلی زیاد من براتون ذکر خواهم کرد ان شاء الله به یاری خدا در بحث اجتهاد ان شاء الله. به یاری خدا ان شاء الله. زنده باشید، سلامت باشید. خیلی ممنون، خدا عافیت بده، خدا سلامتی بده. ببینید بینندگان عزیز، من اون چیزی را که من یافتم اینه که اهل بیت علیهم السلام ما را توصیه کرده که ما رسول الله صلی الله علیه و آله به ما گفته که ما به اهل بیت علیهم السلام بچسبیم، تمسک بجویم، از اونا پیروی کنیم، از اونا طاعت بکنیم. کسی دیگر را نگفتن اهل بیت علیهم السلام که کلام اونها بر ما حجیت دارد ابدا. البته وسائط کسانی که نقل میکنن بله کلام اهل بیت علیهم السلام را مادامی که میرسانن نقل به لفظ میکنن، نقل به معنا میکنن، اون را شرح میدن، بله اونا محترمن، اونا کلام اونها را باید قبول کرد. اما طبقه دیگر به نام فقها این از عمریه وارد شیعه شده. بله حالا اگر یک فقیه باشد که فقط کلام او حدیث باشد، مانند مجلسی اول این چنین مردیه و کتابش روضة المتقین که کتاب لوامع صاحب قرآنی همچنین، اینها خیلی کم هستند. اما او هم نه به عنوان این که او مجتهده، به عنوان این که راوی است، به عنوان این که او کارش همین شرح دادن حدیثه، به این عنوان کلام او موافق کلام اهل بیت علیهم السلام است. اصلا طریق اجتهاد و طریق اظهار رأی کردن این طریق درست نیست. ببینندگان عزیز قضیه مراجع از بیخ زده شد. من دیشب خواب دیدم یک از مراجع خیلی معروف را اینجوری گیج مانده بود، حرفای مرا گوش میکرد که این داره چی میگه، رد نمیکرد اما خوشش آمده بود، اما یکمی گیج بود. سلام علیکم جان، بفرما. سلام علیکم استاد، خسته نباشید. استاد می‌خواستم از بینندگان درخواست کنم که به شبکه کمک بکنن، همیاری داشته باشن و در شبکه کانال شما و فیسبوک شما عضو بشن. دوستان من فیسبوک یکی هست ABTV5 اون را من اداره نمی کنم، اون ABTV5 فیسبوک رفقا اداره میکنن، من اصلا نمیرم فیسبوک. من ماه یک بار، 2 ماه بار یک بار اگر سر بزنم اونجا چی خبر است اونو نه. یکی دیگر در تلگرام دارم ABTV1 اون تلگرام اون تحت اشراف خود من. غیر از اون در تلگرام من گروهی دارم، نه کانال دیگر دارم، یکی ABTV1 در تلگرام. در فیسبوک هم رفقا هستن، بینندگان شبکه داوطلبان اون را اداره میکنن، کلیپ های من را میگذارن، منم زیاد اطلاع ندارم کجا چی میگذارن. دجالیه سعی دارن که مثلا فیسبوک به اسم من سابقا هم خیلی درست کردن، به اسم من وبسایت درست میکنن، به اسم من
صفحه فیسبوک درست میکنن، کانال تلگرام درست میکنن. دیگه شما عزیزان دجالی خیلی نیرو داره. اینا خب وزارت اطلاعات دارن، سپاه دارن، لشکر سایبری دارن برای حرامزادگی، برای دروغ گفتن. اینا خیلی راههای مختلف دارن. دیگه شما دوستان عزیز باید خودتان یکم نگاه بکنید. هر کانالی که تلگرام را دیدید که اونجا عکس من بود یا در فیسبوک عکس من بود، اون به من ربطی نداره. من اصلا خودم فیسبوک نمیایم، کاری ندارم. بله در تلگرام فقط ABTV1 در اونجا. بله اونجا زیاد وقت ندارم که سوالا را جواب بدم. مردم سوال میکنن میگه بعد ناراحت میشه که چرا جواب نمیدی. من وقت ندارم که همین سوالات را جواب بدم. بیشتر من بله بعضی وقتا نامه‌های مهم را جواب میدم، نه از اون بیشتر. کسانی هم که کمک میکنن از در اون صفحه فیسبوک ما ABTV1 بیاین، اونجا ABTV14 ABTV14 اونجا برای کمکم هست. غیر از این دیگه خبری نیست. سلام علیکم، بفرما. بفرمایید. خسته نباشید. الحمدلله نگهدارتون باشه. عزت زیاد. بله آقا من خواستم ازتون بپرسم این درسته که تو دفتر مراجع، دفتر علما اینا از شما بعد میگن؟ من سوال دارم، کسی که مثل شما حالا فکر بکن این مسئله را. من دفتر مراجع نرفتم، شما برو بپرس. سلام علیکم، بفرما. خط بعدی مخالف. شکر خدا. بلند صحبت کن، بلند. آقای اللهیاری میگم میخواستم یه سفارش بی آقای ملازاده خرپدر بکنی، یه میشه دست تو دماغاشه، ریششان رنگ کرده، قلاوی گاخاری میکنه، فضولی میکنه، پوتشان سیاه کرده در این پدر. راست میگی، راست میگی. باید میشنوه. شما را شنید، الان انشالله آدم میشه، اصلاح میشه. سلام علیکم، بفرما بزرگوار. سلام علیکم آقا. عافیت باشی، عزت باشی، خدا خیرتون بده. بفرمایید. حال شما خوبه؟ ممنون، متشکر. سلامت. استفاده کردم، قربان شما. خدا سلامتی بده. دستتون درد نکنه. قربان شما. آقا فقط یک سوال داشتم. یک از چند جلسه اول برنامه‌تون اینجا من یادداشت کردم، همین دو تا سوال ما رو جواب بدین. فقط این سوال خیلی مهمه. درسته که شما، من خودم قبول دارم که مرجعیت اینا رو 12 امام رسول خدا اصلا به طور کل ذکر نکردن، نیست، هیچ جا نیست. درست از شما. ولی حالا یک سوال، آیا یک مرجع، حالا ما میگیم مرجع شده، مرجع شیعه شده به مثال، مرجع باید زیر سلطه شاه فتوا بده یا برای مردم یا آزادانه؟ زیر سلطه کیه؟ شاه ایران؟ یک مرجع زیر سلطه رهبر یا با یه مرجع که شد، حالا ما مثلا میگه مرجع هم شد، این باید زیر سلطه رهبر باشه یا آزادانه باشه؟ بله اون خب دیگه. حالا سوال دوم، آیا یک مرجع باید صلاح مردم رو بدونه یا صلاح سلطنت رو بدونه؟ حاج آقا صلاح رهبر رو بدونه. ما که هرچی حاج آقا این مراجع رو نگاه کردیم، دیگه این مراجع تمامشان رأیشان برمیگرده به رأی ولایت فقیه. زیر سلطه ولایت فقیه رأی میدن. آقا کنکاش کردیم دیگه، بله بدون دستور ولایت فقیه اینا آب نمیخورن. خب پس ما اگر معلوم شده که ما مقلد هر کدوم از این مراجع ما شدیم، در اصل مقلد ولایت فقیه بودیم دیگه. درسته؟ ما اگر مقلد هر کس بشیم که او زیر بلیط او آقای ولایت فقیه بشه، خب ما هم زیر بلیط آقای ولایت فقیه. ولایت فقیه هم خب اصلا رد، اصلا کفره. بله کفره. اینگاه ما رفتیم زیر بلیط کفر. بله یه حرف شما آجا خیلی واقعا دستتان درد نکنه، خدایش خیلی روشنگری میکنیم. یک سوال دیگه آجا ما داشتیم درباره این رباط احادیث. ما باید به رباط احادیث، یعنی مثلا یک حدیث 10 نفر نقل کردن از 1000 سال پیش، 800 سال مثلا، ما باید به اون رباطای حدیث که ببینیم مثلا محمد فرزند کی به اونا ببینیم ثقه، یا کسی که حدیث رو برای ما نقل میکنه او خودش آدم ثقه‌ایه؟ برادر بزرگوار من خدمت شما عرض کنم که هر حدیث های شیعه اینا حدیث های معتبره.
اما مهم اینه شما خودتان که اگر کتاب حدیث نخواندید، اون کسی که برای شما حدیث میخواند او آدم خوبی باشد. شما این را باید یک کمی این را توثیق بکنید، تحقیق بکنید که شما مثلا یک آقای آمده درباره حدیث برای شما کتاب به فارسی نوشته، او اگر مانند پناهیان باشد، مانند این آخوندای ایران باشد، خوب هر کفری را اونجا مینویسه، میگن اهل بیت علیهم السلام گفته. او باید یک آدم خدا ترس باشه، از پیش خود چیز را عوض نکند، همون چیزی را که اهل بیت علیهم السلام گفته بدون کم و زیاد به شما نشان بدهد. دیگر این را باید شما این را باید به دست بیاورید. اما اصل کتاب ها مانند کتاب کافی، کتاب من لا یحضره الفقیه، اینا کتاب های معتبره. درست شد؟ به انوار ما گیر نمیاد تو بازار، دوستان رفتن بخرن میگن اصلا نیست، خیلی کمیاب شده. لا پیدا میشه انشاءالله. زنده باشید. با خدا سپردم سیدنا. یا علی مدد. یا علی مدد. دوستان عزیز عذر میخوام، برنامه پایان یافت. دوستانی که منتظر پشت خط هستن شبهای آینده نوکرتان هستم، خدمتتان هستم انشاءالله. شبهای آینده بحث تقلید را پی میگیریم. این بحث خیلی طولانی میشه اینطوری. تقلید، بعدش اجتهاد، اینها دیگر شما مثلا مهمه، اینا باید با انصاف این را باید این را تتبع بکنیم که آخر بحث در کجا میرسه انشاءالله، نتیجه نهاییش. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف. اللهم کن لولیک الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولنا داهم. پروردگارا فرج سید آقا مولا مالک ما امام زمان علیه السلام را برسان، سلام و درود بی نهایتت را بر ایشان بفرست، به ما توفیق خدمت به ایشان عنایت بفرما، گناهان ما را ببخش و بیامرز. پروردگارا به ما توفیق فراهم کردن اسباب خوشحالی، سرور، خاطر جمعی امام زمان علیه السلام را عنایت بفرما، ما را اصلاح بفرما. پروردگارا اولاد ما را در راه اهل بیت علیهم السلام حفظ بفرما، مشکلات دنیوی، مشکلات مالی ما را حل بفرما. عزیزانی که به شبکه کمک کردند با اونها نصرت بفرما، اونها را تأیید بفرما، حوائجشان را برآورده به خیر بفرما. سلام و درودت را بر آنها نازل بفرما، امواتشان را ببخش و بیامرز. کسانی که التماس دعا نمودند، بالاخص کسانی که مضطر هستند، مشکلشان حاد هست، پروردگارا به حق اهل بیت علیهم السلام مشکلاتشان را حل بفرما. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. قلبها متوجه نجف اشرف، همگی با هم شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام را صدا بزنیم که امیر المؤمنین علیه السلام دین ما را حفظ بکنند، ایمان ما را حفظ بفرمایند و ایشان ضامن قبولی اعمال ما انشاءالله پیش خداوند متعال باشند. همگی با هم. یا علی مدد.